ملاقات روز شنبه بین رئیس جمهور اوباما و راول کاسترو بیانگر اولین ملاقات رهبران دو کشور در چند دهه می باشد. فکر می کنم اکنون ما در موقف قرار داریم تا در یک مسیر واسه به آینده و پیش رویم و بعضی حالات و رویدادها را پشت سر گذاریم که تماس و گفت و شنود بین دو کشور را مشکل ساخته بود. آقای کاسترو به رئیس جمهور آمریکا گفت آماده است تا یک تعداد از موضوعات قابل منازعه را مورد بحث قرار دهد، به شمول حقوق بشر و آزادی مطبوعات. ما قبلا با یک عده از رفقای آمریکایی خود در فرصت‌های دیگر گفته ایم که می‌خواهیم همه چیز را در مورد کشور ما، همچنان در مورد ایالات متحده، مورد بحث قرار دهیم. عده‌ای از مردم کیوبا میگویند این مذاکرات باید مدت‌ها قبل صورت می‌گرفت، اما خوشحالند که دو طرف با هم صحبت می‌کنند. این ملاقات باید مدت‌ها قبل صورت می‌گرفت. مردم کیوبا حداقل در مورد بهبودی روابط میان دو کشور امیدوارند، زیرا ما همسایه‌های نزدیک هستیم. در عین زمان رئیس جمهور کیوبا از اعلان رئیس جمهور اوباما استقبال نمود که گفت به زودی تصمیم اتخاذ خواهد کرد که آیا نام کیوبا را از فهرست حامیان دهشت افغانی حذف کند یا نه. کیوبا در جریان مذاکرات به خاطر اعاده روابط کامل دیپلماتیک بین دو کشور تقاضا کرده است تا از این فهرست حذف گردد. از سوی دیگر رئیس جمهور اوباما برای چند دقیقه با نیکولاس مادورو رئیس جمهور ونزوئلا، یکی از منتقدینش، در جلسه پاناما ملاقات کرد. آقای مادورو این ملاقات را صمیمانه و بی‌ریا خواند. او همچنان پیشنهاد کرد که خواهان مذاکره با آمریکا در مورد بعضی مسائل حل ناشده است. ونزوئلا از ایالات متحده آمریکا می‌خواهد تا تعزیرات علیه 7 مقام رسمی آن کشور را رفع نماید که متهم به تخطی از حقوق بشر در ارتباط با مظاهرات ضد حکومت در سال گذشته هستند. آقای مادورو می‌گوید امضای میلیون‌ها تن ونزوئلایی را جمع کرده که مخالف تعزیرات هستند. گفته می‌شود مادورو همچنان از حمایت چندین رهبر کشورهای لاتین برخوردار است که باور دارند تعزیرات مؤثر واقع نمی‌گردد. نجیبه خلیل، تلویزیون آشنا، صدای آمریکا، واشنگتن.